درود به همه. من ناصر فکور با اولین فصل آموزش نرم افزار تدوین از استودیو اسپلایسر در خدمتتون هستم. میخوایم با مقایسه و به چالش کشیدن پریمیر و فاینال کات این نرم افزارا رو به شما آموزش بدیم. همراه ما باشید. همیشه برای کسایی که میخوان وارد حرفه تدوین بشن انتخاب نرم افزار چالش بزرگی بوده. اینکه کدوم قدرتمندتره، کدوم کاربردی‌تره و از همه مهمتر یادگیریش آسان‌تره. بهتره که اولویتتون بر اساس ارتباط برقرار کردن با محیط کاری نرم افزار باشه، بعد برید سراغ گزینه‌های دیگه. در کل هر دو نرم افزار با کمی اختلاف از نظر ابزاری و کاربردی میتونن شما رو به یه نتیجه مشترکی برسونن. بهتون قول میدم تا پایان دوره آموزش ما نرم افزار خودتون رو انتخاب کردین و وارد سطح حرفه‌ای تدوین شدین. اما دلیل ما برای انتخاب این دو نرم افزار تعداد بالای کاربران اونها بوده. تو این ویدیو قراره به معرفی کلی اونها بپردازیم و از جلسه بعد درس‌های ما شروع خواهد شد. خب بریم سراغ نرم افزار پریمیر. این نرم افزار هم روی سیستم عامل مک و هم روی ویندوز قابل نصبه و همین دلیل باعث شده که تعداد کاربراش نسبت به فاینال یک کمی بیشتر باشه. خب قراره یاد بگیریم چجوری متریالمون رو وارد نرم افزار کنیم، اونها رو دسته‌بندی کنیم و بعد در پنجره سورس انتخاب، سلکت و وارد تایملاین کنیم و با استفاده از ابزارهای موجود فیلممون رو تدوین کنیم. مرحله بعد قراره بریم سراغ کار روی صدا، اینکه افکت‌ها یا فیلترها چه تأثیری روی صدای ما میذارن و در نهایت در کدوم پنجره ما میتونیم اونها رو کنترل کنیم. بعد از اون میریم سراغ بحث کالر کارکشن یا اصلاح رنگ، اینکه فیلترها و یا پنجره لومیت کالر چجوری میتونه به تقویت و یا کنترل نور و رنگ کارمون کمک کنه. و مرحله بعد بهتون میگیم که چجوری افکت یا ترانزیشنی رو روی تصویرتون اعمال کنید و در کدوم پنجره میتونید به اطلاعات اون برای تنظیمش دسترسی داشته باشید. و در نهایت بحث خروجی گرفتن، اینکه چجوری میتونیم از کارمون اکسپورت داشته باشیم و یا اینکه پروژه‌مون رو به نرم افزارهای دیگه انتقال بدیم. پریمیر به دلیل حضور در خانواده ادوبی به راحتی میتونه به دیگر نرم افزارهای جانبی خودش لینک بشه، مثل افتر افکت، اسپید گرید، آدیوشن، مدیان و غیره. این قابلیت در فاینال کات هم هست، مثل کمپرسور و موشن. در کل هر دو نرم افزار میتونن پروژه‌های خودشون رو به نرم افزارهای قدرتمند و تخصصی دیگه‌ای مثل داوینچی ریزالت برای اصلاح رنگ و نیون 2 برای صداگذاری انتقال بدن. و اما بریم سراغ فاینال کات که فقط رو سیستم عامل مک قابل نصبه. قراره یاد بگیریم مشابه پریمیر چجوری متریالمون رو وارد نرم افزار کنیم، توسط اسمارت کالکشن یا ایونت ها اونها رو دسته‌بندی کنیم و بعد از انتخاب و سلکت به استوری لاین که دلیل اصلی تفاوت این با دیگر نرم افزارهای تدوین هست انتقال بدیم و با استفاده از ابزارهای موجود فیلممون رو تدوین کنیم. و مرحله بعدی ما کار روی صدا خواهد بود، اینکه چجوری میتونیم با افکت ها و فیلترها صدای خودمون رو بهتر کنیم و یا پنجره اکولایزر چی هست و چه تاثیراتی روی صدای ما میذاره. مرحله بعدی مشابه پریمیر اصلاح رنگ و کالر کارکشن ما خواهد بود که با استفاده از ابزارهای موجود رنگ و نور تصویرمون رو به کیفیت مطلوبی برسونیم و بعد از اون میریم سراغ ترانزیشن ها و فیلترها و تاثیرات اونها روی تصویرمون و در نهایت خروجی و یا انتقال پروژه ما به نرم افزارهای دیگه. نگران محیط و تایملاین متفاوت فاینال نباشید. بهتون قول میدم در پایان دوره آموزش سرعت و هوشمندی این نرم افزار انقدر براتون اهمیت پیدا کنه که کار با نرم افزارهای دیگه براتون سخت بشه. در طول مراحل آموزش اگه براتون سوالی پیش اومد که ما توضیح نداده بودیم، حتما برامون کامنت بذارید تا در ویدیوهای تکمیلی پاسختون رو بدیم. تمام متریال، فوتیج ها، ساند افکت هایی که در کار استفاده می‌کنیم و تو کانالمون قرار میدیم تا شما هم بتونید اونا رو دانلود کنید. امیدوارم که آموزش های ما برای شما کاربردی باشه و حتما ویدیو ما رو به دوستان خودتون معرفی کنید. لایک و سابسکرایب فراموش نشه و برای اطلاع از ویدیوهای جدید حتما زنگوله رو بزنید.